حسنی ما یه بره داشت، بره‌شو خیلی دوست می داشت. بره چاق و توپلی، زبر و زرنگ و تقلی. دست کوچولو، پا کوچولو، پشم تنش کرک هلو. خودش سفید، سمش سیاه، سر و کاکلش رنگ حنا. بچه های این ور ده، اون ور ده، پایین ده، بالای ده، همگی باهاش دوست بودن. صبح که می شد از خونه در می اومدن، دور و برش جمع می شدن، پشماش و شونه می زدن، به گردنش النگ دلنگ، گل و گله های رنگارنگ. حسنی ما سینش جلو، سرش بالا، قدم می زد تو کوچه ها، نگاه می کرد به بچه ها. یه روز بهار باباش اومد تو بیشه‌زار، داد زد آهای حسن، بیا کجایی بابا؟ برتو بیار خودتم بیا. قیچی تیز، پشم سفید، بره رو گرفت، پشماشو چید. بره چاق و توپلی، زبر و زرنگ و تقلی، شد جوجه پرکنده، همگی زدن به خنده. پیشیه میگفت تو بره‌ای یا بچه موش، لخرا نرو یه چیزی بپوش. حسنی ما شونش بالا، سرش پایین، قدم میزد تو کوچه ها، نگاه میکرد روی زمین. ننه حسن دوون دوون اومد بیرون، پشما رو بسته بسته کرد، سفید و گلی دو دسته کرد. ریسید و تابید و کلاف کرد، شست و تمیز و صاف کرد. منظم و مرتب پیچید تو چادر شب. یک مو جفت میل و یه مش کلاف، حالا نباف و کی بباف. ننه حسن سر تا سر تابستون نشسته بود تو ایوون، بی گفتگو بی ها و هو برای حسن لباس میبافت. فصل زمستون که رسید، بارون اومد برف بارید، حسنی ما لباسو پوشید، خرامون خرامون اومد میون میدون. حیوونا شاد و خندون، خانومی میگفت لباس حسن عالی شده، قشنگتر از قالی شده. پیشیه میگفت لباس حسن قشنگه، مثل پوست پلنگه. ببعی میگفت به سرد هوا نه. اما حسن لباس به تن، خنده به لب، شونشو داده بود عقب، میون برف و بارون قدم میزد تو میدون. ننش میگفت ننه حسنی ماشالله، چش نخوری ایشالله. اینم قصه و شعر حسنی و برش برای گل قشنگم که عزیز دل مامانشه.